دلار از زمان انقلاب به این ور چقدر رشد کرده. آخرین سالی که دلار رو گرفتن از شریف امامی 10 تومن بوده. بنی صدر اومد همونجوری 2 سال بعدش کردش 20 تومن. رجایی اومد 27 تومن. میر حسین موسوی 35 تومن تحویل گرفت و دارید میبینید هر سال داره افزایش پیدا میکنه. 61 تومن اصلا 61 که تک تومنی ها، 1000 تومن مال احمدی نژاده. موسوی 99 تومن و 96 تومن دیگه در سال آخر 96 تحویل رفسنجانی داد. رفسنجانی 120 شروع به کار کرد، یعنی 120 شروع به کار کرد و دارید همینجوری میبینید تا 73 به 263 تومن رسید دلار دیگه. 120 کجا 263 کجا 75 هم که 444 تومن به خاتمی تحویل داد. خاتمی شروع کرد 478 شروع کرد و بعدم همچنان میبینید دلار هیچ وقت کم نشد. یه سالایی بود دلار بیاد پایین، مثلا 79 80 یه ذره پایینتر هم اومد، ولی بازم دلار زمانی که خاتمی خواست بره 874 تومن تحویل به آقای احمدی نژاد داد. احمدی نژاد 900 تومن گرفت و انقلاب وحشتناک دلار تو زمان احمدی نژاد بود که 1000 تومن 88 دیگه تحویل داد دیگه 1000 تومن و همچنان هم بیخیال نشد، موند و 3800 داد به روحانی. روحانی اون چند سال اول به واسطه برجام تونست دلار رو یکم کنترل کنه، ولی خب تو 4 سال دوم که دیگه ترامپ از برجام خارج شد دلار هم دیگه همجوری پرواز کرد دیگه. فکر کنم 20 خورده 25 تومن تحویل آقای ابراهیم رئیسی داد. ابراهیم رئیسی هم 27 تومن گرفت و 40 تومن تحویل یعنی در بند خدا فوت کرد دیگه. آقای پزشکیان تازه 131 که اینجا نوشته هنوز دلار امروز نیست، امروز 140 خورده $1 که ما تونستیم ویدیو ضبط کنیم.